وزارت کارهای داخلی تاجیکستان با نشر عکس محبوس فروری از ساکنان خواسته است در عوض جایزه پولی خبر جای بود و باش او را آشکار کنند. یک کارمند ریاست کارهای داخلی باختر به شرط ذکر نشدن نامش روز 2 سپتامبر بعد از آزادی گفت در پهلوی عکس‌های احمدبک سعیدوف فروری رسما هوسمندکنی پولی ذکر شده است. وی گفت در پهلوی عکس نوشته شده است که احمدبک سعیدوف ساکن جماعت زرگر نویه کوشانیان ختلان با جرم روزنی گمانبر است و معلومات درباره او به طور مخفی پیشنهاد کرده شود به ساکنان مبلغ پولی داده می شود. احمدبک سعیدوف 35 ساله شب 18 به 19 آگوست امسال از یک بازداشتگاه دوشنبه فرار کرده است. یک منبع در نهادهای قدرتی روز 29 آگوست برای آزادی گفت صبح 19 آگوست خبر دادند که یک نفر از بازداشتگاه فرار کرده است. همین قدر گفتند که احتیاط کنید. تمام. احمدبک سعیدوف در آغاز ماه آگوست امسال در قطار 12 کس دیگر از روسیه به تاجیکستان استرداد شده به حمله غارتگرانه و تصرف 86250 سامانی در سال 2007 در دنقره متهم است. وی از جماعت تاجیک‌آباد نویه وخش است و جستجوی او نیز اساساً در محله زیستش و منطقه‌های اطراف آن برآمده شده است.